زیبایی‌های مولانا. قصه دیدن خلیفه لیلی را. گفت لیلی را خلیفه کان تویی، کز تو مجنون شد پریشان و قوی. از دگر خوبان تو افزون نیستی، گفت خاموش چون تو مجنون نیستی. هر که بیدار است او در خواب تر، هست بیداریش از خوابش بتر. چون به حق بیدار نبود جان ما، هست بیداری چو در بندان ما. جان همه روز از لگدکوب خیال، و زیان و سود و از خوف زوال. نی صفا می ماندش نی لطف و فر، نی به سوی آسمان راه سفر. خفته آن باشد که او از هر خیال، دارد امید و کند با او مقال. دیو را چون حور بیند او به خواب، پس ز شهوت ریزد او با دیو آب. چون که تخم نسل را در شوره ریخت، او به خویش آمد خیال از وی گریخت. ضعف سر بیند از آن و تن پلید، آه از آن نقش پدید ناپدید. مرغ با بالا و زیر آن سایه اش، می دود بر خاک پران مرغ وش. ابلهی صیاد آن سایه شود، می دود چندان که بی مایه شود. بی خبر کان عکس آن مرغ هواست، بی خبر که اصل آن سایه کجاست. تیر اندازد به سوی سایه او، ترکشش خالی شود از جست و جو. ترکش عمرش تهی شد عمر رفت، از دویدن در شکار سایه تفت. سایه یزدان چو باشد دایه اش، وارهاند از خیال و سایه اش. سایه یزدان بود بنده خدا، مرده او زین عالم و زنده خدا. دامن او گیر زوتر بی گمان، تا رهی در دامن آخر زمان. کیف مد الظل نقش اولیاست، کو دلیل نور خورشید خداست. اندر این وادی مرو بی این دلیل، لا احب الآفلین گو چون خلیل. رو ز سایه آفتابی را بیاب، دامن شه شمس تبریزی بتاب. ره ندانی جانب این سور و ارس، از ضیاء الحق حسام الدین بپرس. ور حسد گیرد تو را در ره گلو، در حسد